سلام و عرض ادب خدمت شما هم عزیزان، انشالله که جور و صحتمند و سلامت باشید. دوباره شما را خوش آمد میگم به جلسه دومی از تدریس هوش مصنوعی. انشالله که بازم یک جلسه خوبی داشته باشیم، چون که جلسه قبلی البته درباره خودی چت جی پی تی بود. یک کمتر بر مشکلاتی که برای ما در اینترنت پیش آمد براتون قطع درست توضیحات داده نشده. انشالله او هم که چت جی پی تی را که هر کس به اندازه کافی بلد هستن و چیزای مهم هم در اونجا گفتم. خب امروز ما شما میریم سری یک برنامه دیگری از هوش مصنوعی به نام کوپایلیت. کوپایلیت یک نرم افزاری است که مربوط به مایکروسافت میشه، به خاطر جستجو یا تحقیق سوال و جواب، ساخت تصاویر و غیره استفاده می شود. بسیار یک سایت بسیار خوبی است و در تلفن ها هم نصب می شود. و طریقه کاری هوش مصنوعی که اپلیکیشن کوپایلیت یا سایت کوپایلیت که هست در تلفن و کامپیوتر کدام فرقی نداره بینشان. تقریبا یک رقم کار میشه، چی در کامپیوتر کار کنی و چی در تلفن کار کنی اما شکی است. با ما شما میریم دوباره خیلی انشالله شروع میکنیم. خب انگلیسی کنم اول. پای کوپایلوت این سایت اولین است انتخاب. اولین سایتی که براتون میه از این که کوپایلوت که هست، ما شما از دو طریقه که میتونیم وارد شویم. یکی از این طریقه که خودی کوپایلوت نوشته میکنین، گفتم که مربوط چیزی مایکروسافت میشه. از طریق دیگر هم میایم اینجا بینگ نوشته میکنیم و این هم ما شما از طریقه هم چیزا میتونیم اون سری کلیک کرده این منطقه که هست کوپایلوت است. از این منطقه وارد شویم، هر طریقی وارد شویم هیچ مشکل نداره. خب شاید یک ثبت نام یا لاگین از ما شما بخواه، یک دقیقه صبر کنیم. و دیگه که هست ای که هست کلا از زبانهای خارجی مثلا انگلیسی، چینایی، ترکی و غیره پشتیبانی میکنه. از زبانهای فارسی که هست پشتیبانی نمیکنه. ولی چیزی که نوشته کنیم برای ما شما جواب میده، ولی که خودش رسما پشتیبانی نمیکنه، چون که بخو چی میگه بسید شاید اینجا ثبت نام بخوایم شما و تایید کنیم که ما شما ربات هستیم یا نه. دو کشورهای ایران و افغانستان قطار گیر میتایی. لاگین شویم اینجا. چی میکنه این؟ آزی بور شده، پس دوباره سریع میبینیم ما شما. خب ما شما سر خودی چه وارد چیم مشکل به اینترنت مشکل پیدا کرد. ولی ما شما هر چی فارسی نوشته کنیم برای ما شما میگم. مثلا سلام اینجا برای ما شما آورد. دیگه آپدیت شده اینا دیگه کم داریم تو
مشکلات های خود داره اینا. خب امیدوارم که روزت پر از انرژی و حال خوبی باشه. خب این برای شما سلام که میره روان کده. خب ما گفتیم برای جستجو یا تحقیق یک موضوع ما شما میتونیم از کوپایلوت استفاده کنیم، همچنین برای ساخت تصاویرها استفاده که میتونیم. کوپایلوت بسیار یک برنامه خوب است و بسیار تصاویرهای خوب هم میسازه. این چیزی که به انگلیسی نوشته شده او را بسیار خوب زیاد تحقیق میکنه و فارسی را که هست کم موردی چی قرار میده. مثلا من برش میگم که نه عکسی بساز، ببینیم چطور میسازه. همچنان برای تحقیق یک موضوع هم برای ما شمای بسیار خوب یک سایت هست اینه چی یک عکس ساخت. پیش قصاق کردن خوب نیست. خب نشون میگیریم که یک عکس بساز که دو گربه در حال شوخی بگم دیگه شوخی شوخی کردن باشه. یک عکس بساز که دو گربه در حال شوخی کردن باشه. ببینیم که چی میسازه برای ما شما. شروع به کار کرد. این بسیار یک سایت بسیار بالاست و از طریق مایکروسافت سایت ساخته شده. بسیار یک لغت ما میتونیم با این لوگو هم بسازیم. ساخت لوگو هم برای ما شما یاد میدهی. ببینیم که چجور میکنه. این ساخت چی جالب هم ساخت بسیار دیگه میتو خوبش بسیار زیبا ساخته بسیار بسیار. همچنان که هست میتونیم در روزانه فکر کنم 4 الی 3 تا عکس ما میتونیم با این بسازیم. میگیم که دو آه دو آهو در حال بازی
کر کردن در میدانی در میدان آزادی باشه. خب بساز، ببینیم میره چی رقم میسازه. دو آهو در حال بازی کردن در میدان آزادی باشه. بسیار زیبا میسازه عکس‌ها را. فکر میکنین که با همراه فتوشاپ یا همین تصویر حقیقی باشه، مثل که با همراه کامera گرفته باشه. دوستان گرامی، کسایی که ما رو بیننده هستین، امو لایک، کومنت و امو سابسکرایب ازتون نره. انشالله که بسیار آموزش‌های خوبی دراست. ببینیم که چی جور میکنه. گفتیم که امو فارسی را پشتیبانی نمیکنه. مثلا اگر زبانی پشت زبان بگردیم، زبانی فارسی را اینا پشتیبانی نمیکنه. دقت لنگویجش نیست، فقط از جستجو چی کنیم مشکل ما رو حل میکنه تا جای را. و بعض وقتا دمی گیرم میده، بعض وقتا اصلا تول نمیگیره. بگیم دیگه بسیار هیچ کار نمیکنه. نه، بسیار زیبا ساخته. ببخشینم که اینترنت ها چون که از وای فای گیریشم از تلفن، با اون خاطر کم در ضعیفی میکنه. در این روزا تا شما هم خبر دارین که وضعیت اینترنت ها چندان خوبی نیست. نه ایرم ساخت. ما شما بیسین در اینجا ببینیمش. دانلود هم کردیم، میریم اینجا سری دانلود میزنیمش. خب ما شما رو آوردین، اونم دانلود شد. باز موقع چه اونجا تعیین میکنیم که هر جایی که باشه. مثلا میگیم در دسکتاپ من یک پوشه دارم. مثلا در این پوشه هر کامتون چه خواستیم. خب از اینجا ما شما برو میشیم میگیم اینجا، میگیم که در باره درباره چی بگیم تحقیق کنه. درباره انسان نخواد تحقیق تحقیق کن. سعی کنیم بسیار خوب، لوکس، بسیار زیبا و مقبول برای ما شما چیکار تحقیقش شروع کرده. اون تحقیق همه پیش میاش مانده بوده. تعریف علمی انسان، دیدگاه فلسفی درباره انسان کامل. سعی کنیم تحقیق کامله ساعت و سایت ها رو هم برای ما شما معرفی میکنه. از کدام سایت میتونیم ببینیم. مثلا میخواهیم که یا یک چیزی رو ترجمه کنیم. مثلا اینجا میاییم سری علامه مثبت گالری رو میزنیم. نه،
اه، م- برش یک مقاله ارسیسه است برش میتونی که تو برای مش مترجمه کنه. ایره برش دادم که نیشه کنم ترجمه کنم.